پروژه ایردراپ ارچین و نود ران کردنش با هم دیگه صحبت بکنیم و داکیومنتی که نوشته شده توسط اکانت کاربری ساروکس نوشته شده و تمام لینک های مربوطه زیر همین ویدیو قرار داده میشه و یه حداقل مشخص از سیستم عاملی که نیاز داریم یه رم 4 به بالا و 2 هسته به بالا باشه. حتما از معماری x86 تبعیت کنه یا AMD 64. توی این مراحل من سعی میکنم کمتر حرف بزنم، جایی که نیاز به حرف زدن و توضیح دادن باشه میام و فرایند رو توضیح میدم. و یه نکته، اگر تا حالا با لینوکس کار نکردیم ببینید کافی اینجا رو کپی بکنید و زمانی که خواستید وارد محیط ترمینالتون بشید همین دستور کلیک چپ و فشار بدید، خودش اتوماتیک واسهتون پست میکنه و دکمه اینتر رو بزنید که کدها اجرا بشه. زمانی که کامند رو اجرا کردیم باید با یه همچین کدهایی روبرو بشیم. برای اینکه از این محیط خارج بشیم باید با زدن کنترل C از این محیط خارج بشیم و ادامه فرایند کدها رو بزنیم. و یه نکته دیگه، حتما کیهایی رو که به شما میده یه جا ذخیره کنید که بعدا به دردتون بخوره، برای اینکه بتونید از روی
سیستم لینوکستون ترمینالش کپی بکنید لازم کنترل شیفت و سی رو انتخاب کنید، یعنی اینو سلکت بکنید و کنترل شیفت و سی رو فشار بدید. حتما اینا رو داخل یه محیط نوتپد ذخیره کنید و سیو کنید که بعدا به دردتون میخوره. بریم ادامه فرایند کدها رو با هم ببینیم. حتما اینجا یه پسوردی ست بکنید که بعدا یادتون بمونه پسوردتون چی بوده، چون ممکنه بعدا به دردتون بخوره. خب این پرایوت کی که به ما رو حتما ذخیره کنید، باز با دستور کنترل شیفت و سی. خب زمانی که فایل و این دستور پرایوت کی رو سیو کردید، دوباره کنترل سی رو فشار میدید که از این محیط خارج بشه و بعد دکمه فلش سمت بالا فشار میدید. دوباره اتریوم آدرس پابلیک آدرس رو کنترل شیفت سی میکنید، کپی میکنید و داخل نوتپدتون ذخیره میکنید که اینا باز بعدا به دردتون میخوره. خب بریم ادامه دست و کدها. توجه کنید برای این دستور کد باید همون دستور، یعنی همون آدرس اتریومی که به ما داده رو جایگذاری کنیم. با این باید جایگذاری کنیم و بعد دوباره کد رو داخل محیط ترمینال اجرا کنیم. خب دوستان توجه کنید، با اون آدرس اتریومی که جایگذاری کردیم باید این پیام به ما برگردون. اگر این پیام به ما برگردون یعنی اینکه مراحل درست اومدیم. و اگر شما 24 کلمه ای رو داشتید که با آدرس ایر شروع میشد، مال ارچین، یعنی روی نودهای قبلیتون ران کردید، میتونید بیاید 24 کلمه رو اینجا وارد کنید و ادامه فرآیند نود رو برید. و اگر نه 24 کلمه ای نداشتید، میتونید آدرس جدید رو ایجاد بکنید. دوباره این آدرس هایی که به شما داد کنترل شیفت سی رو نگه میدارید و کپی میکنید داخل یه فایل جداگانه. خب زمانی که اومدیم جنریت کردیم 24 کلمه جدیدمون رو و سیوش کردیم، بعد میریم ادامه فرآیند کد رو داشته باشیم.
خب دوستان، یه اروری که باش برخوردیم مثل اینکه گولنگ نصب نشده بود و رفتیم دوباره کدها رو از بالا کپی کردیم و نصبشون کردیم. خب زمانی که این کار کردیم دوباره اومدیم کد رو اجرا کردیم، به ما دقیقا مطابق با داکیومنت پیام رو نشون داد. بعد از اینکه اومدیم حالا میایم نود آیدی رو ذخیره میکنیم. بعد باید بریم آدرس و نود آیدیمون رو جایگذاری کنیم. خب نود آیدی رو که به ما داد کپی میکنیم و جایگذاری میکنیم و آدرس خود برای ما چاپ کرده بود. و یه نکته هست، ما لازمه بریم اول فاست بگیریم. من به این نکته توجه نکردم. باید بریم اول فاست بگیریم. کافیه که وارد وبسایتش بشین. یه وبسایتی اینجا داد airchainfaucet.pro. وارد وبسایتش میشید میتونید با یه کانکت کردن دیسکورد فاست رو بگیرید. من برم فاست بگیرم و برگردیم ادامه فرایند. خب دوستان، زمانی که فاست رو گرفتیم دوباره میایم همون کد رو بالا رو اجرا میکنیم. بله، کد اجرا شد. خب دوباره این کدهایی که به ما داد رو یه جا ذخیره میکنیم. کنترل شیفت و سی. و ادامه فرایند حالا با هم دیگه میریم. فقط یه نکته که هست، این رو داخل یه اسکرینر باید اجرا کنیم. دستور کدش هم حالا میذارم تو کانال، زیاد سختی نداره. اجازه بدید حالا دستور کدش رو بیام اونجا تایپ کنم. خب این دو تا دستور کد رو کپی میکنید، پست میکنید و اسکرینر شما نصب. زمانی که اسکرینر شما نصب شد این دستور رو میزنید و یه اسم براش انتخاب میکنید. توجه کنید یه دونه اسپیس فاصله داشته باشه. مثلا من اسمش رو میذارم ایرو خالی. بعد میریم حالا واسه اجرای کد. خب تا زمانی که حالا این سشن ما ایجاد میشه ما بریم 24 کلمه ای که به ما داده. 24 کلمه.
کپی میکنیم، وارد وبسایت پوینتش میشیم. زمانی که وارد وبسایت پوینت، ببینید اینجاست، لینکش هم همینجا گذاشتن، زحمتشو کشیدن. وارد همینجا کلیک کنید که ارجاع میشید به همین وبسایت. کانکت ولت رو بزنید، شما رو میفرسته به یه وبسایت دیگه که اکستنشنش رو نصب کنید. مثلا من از مرورگر کروم دارم استفاده میکنم، اکستنشنش رو نصب میکنم، نصب کردم و حالا میام 24 کلمه رو ایمپورت میکنم. زمانی که 24 کلمه رو ایمپورت کردم، آدرس اولی رو انتخاب میکنم و ادامه مسیر. یه پسوردم ست میکنم به دلخواه هرچی. زمانی که حالا ولت اومد، بعد ولت ایجاد شد، برمیگردیم به خود وبسایت، کانکت ولت. ساعت یه رفرش بکنم، کانکت ولت. خب اوکیه، بله. خب ولت ما واسه منتظر میشیم که سشن ایجاد بشه، در اندازه 5 دقیقه حالا بالا پایین میشه. بعد برمیگردیم حالا به خود ترمینالمون. بعد از اینکه حالا پیام دادیم، کنترل A به علاوه دی رو فشار میدیم که از این سشن و این تصویر خارج بشه. حالا بعد از اینکه حالا سشن ایجاد شد، میریم سراغ بحث کدهای تراکنش اتوماتیک. بازم آقای ساروک زحمت کشیدن این کدا رو نوشتن. برمیگردیم یه دونه CD میزنیم که برگردیم به صفحه اصلی. دوباره ادامه مسیر رو میریم. فقط توجه کنید لازم نیست یه گو رو نصب کنید، ما یه بار قبلا گو رو نصب کردیم، لازم نیست دیگه این کار بکنید. دوباره یه اسکرینر ما ایجاد میکنیم اما تراکنش. شما هر چیزتون خاص میتونید بذارید، اسم دلخواهه. لازم میدیم اینا نصب بشن. سشنمون آیا ایجاد شده؟ تا سشن ایجاد بشه من ویدیو رو پاز میکنم که ویدیو طولانی نشه. یه نکته هم که اصلا یادم رفت بهتون بگم اینه که شما وارد متامسکتون میشید، شخص شبکه ها ادمور نتورک کوالیتی رو انتخاب میکنید و میریم سراغ این دستورکدها. ما ببینیم که آیا نودمون به درستی کار میکنه یا نه. شبکه همینه و به جای آی پی ما باید خود آی پی سرورمون رو وارد کنیم. شما ببینید ذخیره میکنید و یعنی اینکه نود شما به درستی ایجاد شد، اگر با خطای اینجا روبرو نشدید. خب کارمون با اینجا تمام شد. ببینیم آیا نود یا استیشن ما شروع شده. خب حالا تا این بیاد بریم تراکنش اتوماتیک رو رام بکنیم. خب یه پرایوت کی اینجا از ما میخواد. ببینید پرایوت کی بود که اول به ما داد، همون اول گفتم ذخیرش کنید، همون رو کپی میکنید برمیدارید میارید یه اینتر میزنید. حالا توی این مرحله یه دونه RPC URL از شما خواسته. حالا RPC URL همین کد رو برمیدارید. توجه کنید که http IP سرور دوباره 175.45 همین رو برمیدارید، کپی میکنید و اینجا پیست میکنید. صبر کنید من ببینم آیا سشن ایجاد شده، استیشن ما ایجاد شده یا نه. صبر بکنیم ایجاد بشه و بعد دکمه اینتر رو میزنیم. حالا من پاز میکنم. خب ببینید استیشن ما ایجاد شد. بعد حالا اینجا اینتر رو میزنیم. ببینید تراکنش ها به صورت اتوماتیک حالا انجام میشه. یکم وای میسیم.
خب دیگه ما کاری با سرور نداریم. یه کنترل A به علاوه دی رو میزنیم رو این سشن، این اسکرینر که ایجاد کردیم بسته میشه. کنترل A دی رو من بگیرم، بسته میشه و دم آقای یا خانم ساروکس گرم که اومدن این داکیومنت خوب رو نوشتن. حالا وای میسیم بچه ها که ببینیم پوینت آیا جمع میشه یا نه. یه 10 دقیقه زمان میبره، من پاز میکنم و دوباره برمیگردم. خب دوستان، بعد از گذشت 10 دقیقه میبینید که کد به صورت کامل و درست اجرا شده و 110 تا پوینت جمع میکنه و از این به بعد هر 10 دقیقه یک بار پوینت ها آپدیت میشن. اگر بچه ها سوالی بود، نظری، پیشنهادی بود، زیر ویدیو بذارید، حتما بهتون پاسخ میدم. تا ویدیوهای بعدی، بدرود. With